martyr Muhammad Mazlum's daughter. My father's blood will shortly liberate Palestine. إلى القدس نعيد الحق نزيل Fly the flag of Palestine. ميعاد From the river to the sea, Palestine will be free. نعيد الحق نزيل الجرم ميعاد الأمة آت بسنصر للصهيونية لن يبقي ثرى فوق الثرى وشعوب العالم في الأقصى. السلام علیکم. به خدمت شنوندگان عزیز، بنده سیده بلقیس فاطمه حسینی از دانشگاه دهلی خدمتگزار بازنشسته‌ام. چند شعر به مناسبت روز قدس ارائه می‌دهم. ای قبله اول، ای بیت مقدس، در امید ساحل آرزو در ورطه غم نگرانی. یک نظر ما را ببین، ما یعقوب نشانی، مادران هجرانی، چشمان ما سفید و امید ما جوان. یوسف های ما در چاه گور، لیلیان در عشق مجنون بی حنا، از روی ما در آتش هستی فنا. ای دریاچه نور، سیلی امواج غم، ای نیلگون رخسار، ای عزیزتر از جان ما، ای سنگری ماه رویان. ای سنگر ماه رویان، دشمن در کمین، اسران ما در عشق تو غرق دریای فنا. در انتظار آن مسیح و منتظر، در انتظار جمعه آخر. سلام، بنده مهدی باقر خان هستم از دهلی نو هندوستان. شعری رو که میخوام تقدیم شما بکنم به مناسبت روز قدس هست و برای مردم فلسطین. شکوه قبله اول وقار حرمت دین را، ببین سوریه را، بحرین را، ارض فلسطین را. سلام لاله‌زار قدس بر آن کودک زخمی، ببوسد سرخی گلهای تو آن زخم شیرین را. از اینکه نانشان در روغن است از خون مظلومان، نمیدانم چه باید کرد شاهان و سلاطین را. سقوط آل نفت و آل شیطان را تماشا کن، خدا لعنت کند چون آل مروان آل نفرین را. برای حفظ تخت و تاج آن شاهان بی غیرت، نثار مسلمین کردند هر دشنام و توهین را. بیا بنگر بدون تو شده محصور بیت القدس، بیا تا بشکنیم این هیبت سیمان و پرچین را. فلسطین عاقبت با عزم ما آزاد خواهد شد، مبر از یاد خود امید و فتح و عشق و آمین را. و السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. قلم هنوز ز زخم تو می شود خونبار، به رنگ خون شده الفاظ شعر من انگار. کجا نشسته ای عهده‌دار عقل و شعور، که دم از آمدن صلح میزنی هر بار. به خاک و خون شده، به خاک و خون تن رنجور کودکان غریب، به غم نشسته ببین مادری به روی مزار. بیان قصه نمرود و آتش کوه است، خلیل در دل این آتش جفا پیکار. خراب خون تن بی سر اسیر دست جفا، به چشم من همه کرب و بلا شود تکرار. کنار قبر پدر آرمیده یک دختر، پدر که رفت شده همدم تو سنگ مزار. هنوز قصه ایتام کوفه دیدنی است،
من الیتیم که می گفت طفلی در آوار. شبی که زینت سقفش شده گلوله و توپ، شده اسیر غم و دود صبح تیره و تار. به حسرت شب پر از ستاره های امید، چه چشم ها که به خون گشته تا سحر بیدار. ببین که زخم فلسطین چه تازه مانده، ولی دوای زخم تو باشد به دست حضرت یار. هنوز جمله سردار مانده در گوشم، مسیر لشکر قدس است قدس محنتبار. حریم امن خدا می شود دوباره حرم، دوباره قصه معراج می شود تکرار. چه سامری و چه جالود ها که خاک شدند، اسیر گور شود صهیون جنایتکار. به دست حضرت طالوت شد عدو در بند، بدان که می شود این بار واقعه تکرار. دوباره طیر ابابیل می رسد از راه، مسیر لشکر اسلام می شود هموار. خیلی ممنون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. چند بیت اشعاری است به مناسبت یوم قدس. امیدواریم به زودی نماز جماعت را به امامت ولی امر مسلمین حضرت آیت الله سید علی خامنه ای در مسجد الاقصی خواهیم خواند و پیروزی از آن مسلمین است. این چند بیت ملاحظه بفرمایید. ای سرزمین خلوت و میعاد انبیا، تا چند بر تو ظلم و ستم تا به کی جفا. هر روز خون کودک تو روی سنگ فرش، هر روز تیر میخورد از غصه قلب ما. حکم امام و خامنه ای روی چشم ماست، رهبر هر آنچه گوید سمعا و طاعتا. دنیا بداند این است فریاد مسلمین، حق فاتح است و باطل باید شود فنا. پای پیاده عازم کوی تو می شوم، دست مرا بگیرد اگر مشهد الرضا. تا فتح قدس راه زیادی نمانده است، این نیست غیر وعده پروردگار ما. ما تشنگان جام الستیم و کاشکی، ما را خدا ز چشمه کوثر کند عطا. سلام استاد غزل برای جشن قدس. جشن آزادی قدس ای کاش که برپا شود، جشن مابادی دن صاحب زمان زیبا شود. ظلم فردا رخت خواهد بست از دنیای ما، دولت عدل الهی جای آن برپا شود. یا الهی دور کن غم از دل این مومنان، روز فتح قدس باشد یار من مولا شود. پرچم عباس را برشان ای خود می بریم، مسجد بیت المقدس باز سهم ما شود. صبح و شبها بر لب ما این دعا است ای خدا، دستگیر ما غریبا حضرت زهرا شود. متشکرم، خیلی ممنون. سلام علیکم. بنده سیده بلقیس فاطمه حسینی از دانشگاه دهلی خدمتگزار زبان و ادب فارسی هستم که حالا بازنشسته شده. به مناسبت روز قدس غزلی پیش شنوندگان عزیز ارائه میده. یا رب به حق قدر دعا مستجاب کن، شبهای مسلمین همه را ماهتاب کن. قدس است مثل چادر زینب که غاصبان چادر ز سر کشند، تو حفظ حجاب کن. لالای غریب بخوان و رقیه را در بارش گلول و آتش تو خواب کن. ساقط نشد جنین فلسطین درون خون، ساقط نشد جنین فلسطین درون خون. یا رب دیار قدس مرا پر شباب کن.
خیمه ز اشک ساختم و دود و آه شد. یا رب تو غاصبان را خانه خراب کن. در انتظار جمعه آخر نشسته ایم. ای آه ما و ناله ما انقلاب کن. چون مرغ نیم بسملم و بال میزنم هر درد را تو جذبه جانان خطاب کن. قدسی نشان نشسته به خاک دیار قدس. یا رب دعای سوختگان را مجاب کن. لا تقنطوست بر لب و در سینه آتش است. دل را به سوی حق و سوی رو تراب کن. دل را به سوی حق و سوی رو تراب کن. خداحافظ و السلام.